So this study is about the Bible and why we can believe it. خب این جلسه در رابطه با کتاب مقدس هستش و چرا ما باید کتاب مقدس رو باور کنیم. And that's important because the Bible is the book that tells us most about God. این خیلی برای ما مهم هستش و مورد اهمیت واقع میشه به خاطر اینکه این کتابیه که تماماً از سمت خدا فرستاده شده. So the Bible tells us about God. If we want to believe what it says, we have to know why we can believe the Bible. خب کتاب مقدس کتابی هستش که از سمت خدا برای ما فرستاده شده و بیشتر مربوط به این هستش که ما در رابطه با باور ما به خدا هست و اینکه چرا ما باید کتاب مقدس رو باور کنیم. So I'm going to start off by looking at some of the claims that the Bible makes that it comes from God. و اینها همه این ادعاها همه از سمت کتاب میاد و ما میتونیم با مراجعه کردن به کتاب مقدس اینها رو متوجه بشیم. The first thing we're going to look at is some passages that say the people who wrote the Bible had actually seen what they are writing about. و در واقع این برمیگرده به کسایی که در واقع مشاهده کردن و با چشمان خودشون جزو شاهدان عینی بودن و این کتاب بخشی از این کتاب رو نوشتن. So I'd like to go first of all to the first letter of John. خب من میخوام اول از همه به نامه اول یوحنا مراجعه کنیم. So it's 1 John chapter 1 and verses 1 to 3. خب ما به اول یوحنا باب اول مراجعه میکنیم آیات 1 تا 3. کلمه حیات. ما درباره کلمه حیات به شما می نویسیم کلامی که از ازل بود و ما آن را شنیدیم. I think you might be in the gospel. Yes. We're looking at the letter, first letter of John. Yeah, the first letter of John, chapter 1 and verses 1 to 3. Yes, right. Thanks. Sorry, I thought that sounded to me like the gospel. I mean, it does sound a bit like it, I must admit, but sorry. Start again. ما درباره کلمه حیات به شما می نویسیم کلامی که از ازل بود و ما آن را شنیده و با چشمان خود دیده ایم. آری ما آن را دیده ایم و دستهایمان آن را لمس کرده است. آن حیات ظاهر شد و ما آن را دیدیم. پس ما درباره آن شهادت می نویسیم و از حیات جاودانی که با پدر بود و به ما شناسانیده شد شما را آگاه می سازیم. آری آنچه را که ما دیده و شنیده ایم به شما اعلام می کنیم تا در اتحادی که ما با پدر و پسر او عیسی مسیح داریم شما هم با ما شریک شوید. آمین. Right, thanks. So it's very clear what he's saying there. He's saying it's what they have seen, what they have touched even, and he's talking about Jesus really. خب اینجا خیلی به طور واضح و شفاف در این آیات این رو داره به ما توضیح میده و میگه که ما کاملا هر آنچه را که دیده ایم صادقانه برای شما بازگو میکنیم و برای شما ما نوشته ایم. And he says that he's telling everybody what they have seen and what they have heard. So it's an eyewitness of the things he's writing about. خب اینجا در واقع داره به ما میگه که دقیقاً آنچه را که با چشمان خودشون دیدن و آنچه را که با گوشهای خودشون شنیدن و در واقع اینها شاهدان عینی بودن، شاهدانی که در اون لحظه و در اون حالت حضور داشتن. And that's a feature of not just the Gospels, but the whole of the Bible. It's written by people who either saw what happened or who talked to people who saw what happened. و قسمتی بزرگی از کتاب مقدس در واقع اینطور هستش که مردان خدا در واقع جز شاهدان عینی بودند و آنچه را که دیده و شنیدند نوشتند و برای دیگران بازگو کردند. Now,
it's not just John who says that. There are lots and lots of people who talk about the claims to be eyewitnesses, and on the screen there is a list of different passages where disciples said that they were eyewitnesses of what they're describing. و مردان در واقع بسیاری در واقع قسمت‌های از کتاب مقدس رو نوشتند و در واقع ما اینجا در این تصویر می‌بینیم که از یوحنا تا دیگر شاهدان اینی کسانی که دقیقاً در اون حالت بودن و با چشمان خودشون شاهدان چشمی در واقع به نوعی بگیم در اون لحظه حضور داشتن. And I'd like to look at the last one on that list, which is the second letter of Peter, chapter 1 and verse 16. خب ما میخوام که در واقع به دوم پیتر در آخرین در واقع شاهدی که اینجا من براتون آوردم مراجعه کنیم. دوم پتروس باب 1 آیه 16. شاهدان جلال مسیح، زیرا وقتی ما درباره قدرت خداوند ما عیسی مسیح و آمدن او سخن گفتیم و افسانه‌هایی که با مهارت ساخته شدند متوسل نشدیم، زیرا ما با چشمان خود بزرگی ملکوتی او را دیدیم. آمین. Right. So again, Peter is saying the things that we're writing to you about, these are things we saw ourselves. خب در واقع اینجا پتروس نبی داره به ما این رو بازگو میکنه و داره این مطلب رو به ما میگه که هر آنچه رو که در واقع اینجا پتروس نبی به چشمان خودش دیده جز شاهدان بوده، در واقع داره اون رو بازگو میکنه و برای ما اینجا اینها رو نوشته. But then he goes on to say that there's more to it than that. و در ادامه میاد که برای ما بیشتر توضیح بده این مسئله رو. So if you could read verses 20 and 21 please as well. خب ما در واقع الان در ادامه این باب آیه 20 و 21 رو برای شما میخونم. اما بیش از همه چیز این را به یاد داشته باشید که هیچ کس نمیتواند به تنهایی پیشگویی‌های کتاب مقدس را تفسیر کند، زیرا هیچ پیشگویی از روی نقشه و خواستهای انسان به وجود نیامده است، بلکه مردم تحت تأثیر روح القدس کلام خدا را بیان نمودند. So what Peter is writing there is that it isn't just a question of what they have seen, but God showed them what to write. و اینجا در واقع پتروس نبی داره بار دیگه به ما صریحاً و مستقیما به ما میگه این مطلب رو که هر آن چیزی رو که خودشون در واقع جز شاهدای عینی بودن، دیدن و لمس کردن، در واقع همون رو برای مردم و ماها بازگو کردن. So he's saying that in the whole of the Bible, it was written by people who were pushed by God to make sure that they wrote what God wanted. و در واقع اینجا پتروس نبی داره این رو در واقع به ما میگه که کتاب مقدس توسط مردانی از خدا نوشته شده که خدا اونها رو به سمت ماها در واقع هل داده و سوق داده به این که کلام خدا رو برای ما بازگو کنند. So it's not just that it's a book from eyewitnesses, it's also a book that is written the way God wanted it to be written. خب در واقع اینها کتاب‌ها و مطالبی نیستند که فقط صرفاً ما اینها رو به عنوان شاهدان عینی در نظر بگیریم، بلکه در واقع اینها در واقع کلام خدا هستند که توسط مردان خدا نوشته شدند. And you get the same picture. It's not just one person saying that. You get the same picture elsewhere in the Bible as well. و در واقع این تصویری نیست که در واقع شما از مردان خدا داشته باشید. در واقع این تصویری و بازتاب کلام خداست. So if we go to the second letter of Timothy, 2 Timothy, chapter 3, and you could read verses 14 to 17, please. خب ما اینجا به دوم تیموتائوس در واقع باب 3 و
آیه 14 مراجعه می‌کنیم. و اما تو به آنچه آموخته‌ای و به آن اطمینان داری وفادار باش، زیرا می‌دانی از چه کسانی آن را آموختی و از کودکی با کتاب مقدس که قادر است به تو حکمت ببخشد تا به وسیله ایمان به مسیح عیسی نجات یابی آشنا بوده‌ای. تمام کتاب مقدس از الهام خداست و برای تعلیم حقیقت، سرزنش خطا، اصلاح معایب و پرورش ما در نیکی مطلق مفید است تا مرد خدا برای هر کار نیکو کاملا آماده و مجهز باشد. آمین. Thank you. So he's saying that every word of the Bible, all of it, comes from God. خب در واقع اینجا داره به ما میگه که در واقع کلام خدا همه در واقع کلام کتاب مقدس همه کلام خداست و از سمت خدا برای ما فرستاده شده. And he's saying it's complete for everything that you need for learning, for learning how to live, and for making sure we go right when we've made a mistake. و داره به ما میگه که تماماً برای همه جوانب زندگی کتاب مقدس داره ما رو در واقع تعلیم میده و این در واقع تعالیمی که میده اینه که ما چگونه زندگی کنیم، راهی که میریم چگونه مطمئن بشیم که این راه درستیه و اطمینان حاصل کنیم. So the claim is that every word of the Bible was written by a prophet who was working for God. و در واقع اینجا این مطلب هستش که تمام کتاب‌های کتاب مقدس همه توسط مردان خدا نوشته شده. And it's the only book in the world that can say that. و تنها کتابی در دنیا هستش که ما میتونیم این حرف رو بزنیم. So think about the Quran. The Quran claims to have been written 30 or 40 years after Muhammad died, and also claims that there were no more prophets after Muhammad. و شما بیاید به کتاب قرآن نگاه کنید، کتابی که تقریباً 33-4 سال بعد از محمد نوشته شده و این ادعا هستش که این کتاب توسط یعنی این کلام خداست، در صورتی که وقتی که این کتاب نوشته شده محمد وجود نداشت. So if the Quran is right, then it wasn't written by a prophet. پس اگر در واقع کتاب قرآن درست و صحیحه، پس باید توسط رسول نوشته می شده. And if the Quran is wrong, then it couldn't have been written by a prophet either. و در واقع این نمیتونه درست باشه وقتی که ما میگیم کتابی که نوشته شده باید توسط اون پیغمبر، توسط اون پیامبر و رسول نوشته میشده. So with the Bible, we have this claim that every single word was written by somebody who was getting a message from God. و این در واقع این کتاب مقدس هستش که هر کتابی از کتاب مقدس توسط پیامبر و رسولی که از سمت خدا در واقع اون پیام رو دریافت کرده نوشته شده. Let's think of if we can find evidence to show that this claim for the Bible is true. و بیاید به یک سری از در واقع شاهدایی که در تاریخ هستش و اونها پیدا شدن، در واقع این شواهدی که پیدا شدن، بیاید به اینها مراجعه کنیم. And the first thing I want to look at is some archaeology. و قسمتی از اونها متعلق به باستانشناسی هست. So what we're doing is we're saying let's look in the Bible and see if there are any details which you wouldn't know about unless you were there and actually saw what was happening. خب به کتاب مقدس نگاه کنیم و جزئیاتی رو که در واقع شاید شما اونها رو بدونید در واقع بیایید و در رابطه با اینها صحبت کنیم. And what I want to look at first of all is something in the Gospel of John and chapter 2. خب اولین چیزی که ما میخوایم بهش مراجعه کنیم در واقع کتاب یوحنای نبی هستش و باب 2. So it's John chapter 2 and verse 6, please, if you could read that. خب ما به یوحنا باب 2 و آیه
6 مراجعه میکنیم. در آنجا 6 خمره سنگی وجود داشت که هر یک در حدود 80 لیتر گنجایش داشت و برای انجام مراسم تطهیر یهود به کار میرفت. Right, so it's an account of one of Jesus' miracles. و اینجا به طور در واقع خارق العاده اعجاز آمیزی داره در رابطه با این با ما صحبت میکنه. And it includes a description of the jars that the water contained that Jesus then turned into wine. و دقیقاً اینجا داره یوحنای نبی اطلاعاتی رو به ما میده که خودش شاهد عینی بوده و اونجا دیده که عیسی مسیح چگونه آب رو به شراب تبدیل کرده. And the interesting thing is that these water jars were made of stone. و این چیزی که خیلی جالب هستش اینه که اینها همه از سنگ در واقع درست شدن. Now, it was unusual to make water jars out of stone. و این خیلی در واقع غیر معقول و غیر معمولی هستش که آب رو تبدیل به شراب کرد. So if you're going to make a water jar out of stone, you have to get a block of stone and you have to carve it around to make it circular, and you have to make a hole in the middle, and that's a lot of work. و خیلی سخت هستش که در واقع آب رو تبدیل به سنگ کرد و این خیلی نیاز به کارهای زیادی داره، نیاز به حکاکی و تراشکاری های خیلی زیادی داره و این کار خیلی راحتی نیستش. So stone water jars are very expensive. و این خیلی در واقع گرون هستش که بخواید اینطور چیزی رو شما درست کنید. Now the usual thing would be to make your water jar out of pottery. و این در واقع خیلی سخت هستش به این صورت که شما اگر واقعا چنین چیزی رو بخواید باید به کسی که در واقع صاحب علم در واقع حکاکی یا تراشکاری هست مراجعه کنید. And everywhere archaeologists dig throughout the whole of the Middle East, you find water jars made out of pottery. I understand they're still using them nowadays. It's a very convenient way of making a water jar. خب شما میبینید که امروزه در واقع باستانشناسا در منطقه خاورمیانه هر روز جستجو میکنن و جامی یا در واقع پیدا میکنند، در واقع حالت خمره مانند رو پیدا میکنن و این طبیعی هستش ولی اینکه این در واقع در اون دوره اینها ساخته شده بودن در واقع کار خیلی راحتی نیست. But there was a problem in Jewish law with having pottery water jars. و این در واقع میتونه یک در واقع مسئله و مشکلی باشه در قانون در شریعت یهود که داشتن این گونه در واقع جام‌ها. Because if an animal fell into the water and drowned, then you had to destroy the water jar and get another one. و اینجور هستش که اگر در واقع حیوانی بیفته در توی این در واقع این خمره ها و بمیره در اون، شما دیگه باید کاملا این خمره ها رو از بین ببرید. That was true for a pottery water jar, but if it was made of stone, all you had to do was to wash it out and make sure it was clean, and then you could use it again. و این در واقع خیلی در واقع سخت هستش که شما این رو بغل بگیرید و همراه خودتون ببرید و اینها رو شستشو بدین. So for a short time in Israel, in Judea, and in Galilee, they set up workshops which made stone water jars. و در برهه خیلی کوتاهی در یهودیه و الجلیل در واقع بودند قسمت هایی که این گونه جام ها رو درست می‌کردن. So it wasn't worthwhile doing that anywhere else in the world, and it was only for a period of about 40 years, maybe 60 years, that they did it in Judea. خب در واقع این متعلق فقط به اون قسمت یهودیه بوده و یک مدت خیلی کوتاهی در حدود 40 سال و شما این رو فقط در اون قسمت می‌بینید و در قسمت‌ها و نواحی دیگه از دنیا این رایج نبوده.
But archaeologists have dug up houses that come from the time of Jesus, and they find that they often have stone water jars. و در واقع باستانشناسا اینها رو پیدا کردن در اون منطقه و دقیقاً اینها در اون سالهایی بودند که عیسی مسیح در واقع در بین مردم زندگی می‌کرده. And it stops in the year 70 when the Romans destroyed the Jewish nation of Judea as part of a war. و در واقع اینها در تاریخ به نوعی دفن شدند پس از اینکه رومی ها به اون منطقه یهودی حمله کردند و همه چی از بین رفت. So the fact that archaeologists find stone water jars confirms what's in the Bible, that in the Gospels where we find that they were using stone water jars at just that time. و در واقع این یک در واقع شواهد تاریخی هستش که توسط باستانشناسا در اون منطقه یهودی پیدا شدن و این رو به ما میرسونه که اینها متعلق به اون دوران و اون زمان هستن. And you find that the Gospels describe places, for example. و میتونیم به مثال دیگه مراجعه کنیم، جایی رو که در واقع کتاب مقدس در واقع توصیف کرده. So that's the pool of Bethesda, and in John chapter 5 it tells us that there were 5 colonnades, 5 of these buildings that you could walk in that went round the pools. و در واقع در یوحنای 5 باب 5 در واقع در توصیف اینجا توصیف کرده که در واقع ستون‌هایی وجود داشته و شما میتونستید در بین این ستون‌ها در واقع رفت و آمد کنید. So there are 5 of them. 1 1 2 3 4 5. و توصیف این گونه بوده که 5 در واقع 5 حالت وجود داشته و دقیقاً در این تصویر هم این 5 حالت رو می‌بینید. So the Bible gets the descriptions of the places correct as well. و در واقع این کتاب مقدس هستش که دقیقاً داره توصیف میکنه هر آنچه را که واقعاً وجود داشته. And again, it's a little detail. It's a sort of thing that if you hadn't seen it and you didn't know, you would easily forget about and wouldn't write about. و اطلاعات و چیزهای خیلی دیگه هم وجود داره قطعاً در کتاب مقدس و اطلاعات خیلی زیادی دیگه هم وجود داره در کتاب مقدس. And there are people that are referred to in the Bible. Jesus was tried, went to court before the Roman governor Pontius Pilate. و در واقع در کتاب مقدس هم هستش که در واقع عیسی مسیح در زمان امپراتوری در واقع روم بوده. Yeah, so the Roman governor wasn't the emperor, it's the governor has left an inscription there with his name on it, and there's his name on this bit of stone. و در واقع در کتاب مقدس گفته شده که اسم عیسی مسیح در واقع نوشته شده و اینجا شما یک در واقع لوح سنگی رو می‌بینید که توسط امپراتوری در دوران امپراتوری روم هست و نام عیسی مسیح در اینجا حک شده. Yeah, so there's the emperor Tiberius and the governor Pontius Pilate. و در واقع این در واقع چیزی بوده که توسط امپراتوری روم این لوح سنگی در واقع پاند شده، حک شده. And so there you go, that's the synagogue in Capernaum. و اینجا در واقع یک کنیسه‌ای هست در واقع در یک منطقه‌ای. Well, let's have let's have a little look at this one. This is Luke chapter 7. خب بیاید به رفرنس کتاب مقدس مراجعه کنیم. لوقا باب 3. And let's start off at verse 3. Luke chapter 7, over half. I see. Luke chapter 7. Chapter 7 verse. Well, start off with verse 3. خب لوقا باب 3 آیه 3. پس
پس یحیی رسالت خود را آغاز کرده، در مناطق اطراف رود اردن میگشت و به مردم موعظه میکرد که تعمید بگیرند تا نشان دهنده که از گناهانشان دست کشیدند. We got the right one there. It's Bubba Haft, AEC. No, you told me chapter 3. Yeah, no, yes, I said 7, and it sounds of course like Sevom in Farsi. 7 Haft. That's what I'm after. Thanks, if you could. Okay. خب لوقا باب 7 آیه 3. آن سروان درباره عیسی چیزهایی شنیده بود، پس عده‌ای از رهبران یهود را نزد او فرستاده تا از او تقاضا نمایند بیاید و غلامش را شفا دهد. So we have a Roman officer who has a servant who is ill, and he wants Jesus to heal this person. و در واقع اینجا ما در واقع افسران رومی رو در واقع اینجا می‌بینیم که در خدمت بودن، در خدمت عده‌ای از رهبران یهود بودن. Now the Jewish people that live in the town say this centurion is a good man. He built the synagogue for us. That's in verses 4 and 5. You could read that. و در واقع در آیه 4 و 5 داره این رو میگه که در واقع این کسی که در واقع تقاضای شفای اون رو کرده بودن در واقع مرد خدمتگزاری بوده. Sorry, I forgot it. Which verses? Verses 4 and 5, please. آیه 4 و 5 رو براتون میخونم. پس آنان با اصرار به عیسی التماس کردند که همراه ایشان برود و آن غلام را شفا دهد. ایشان گفتند این افسر مرد بسیار نیکوکاری است. اگر کسی پیدا شود که لایق لطف تو باشد، همین شخص است. Right, thanks. So we know that the synagogue, probably the centurion paid for it to be built rather than actually going out with the stones and building it himself. But we know it must have been built very shortly before the time that Jesus was there. و در واقع این کنیسه‌ای که در واقع ساخته شده در دوره خیلی کوتاهی قبل از عیسی مسیح در واقع این ساخته شده و در زمان عیسی مسیح در واقع این کنیسه وجود داشته. Because in time an army officer would be moved on to another place with his soldiers. They wouldn't stay forever in the same place. و در واقع نمیتونسته اینجور باشه که این افسران رومی همیشه اونجا حضور داشته باشن و اینطور بوده که اونها باید به نواحی و نقاط دیگه هم میرفتن. Anyway, they found where Capernaum was and they dug it up. و در واقع ما به هر حال ما اینجا کنیسه‌ای رو می‌بینیم که در واقع در زمان عیسی مسیح بوده. And this building here was the synagogue in Capernaum. و در واقع این کنیسه در واقع در اون زمان توسط سنگ و چیزهای دیگه ساخته شد. Now the white stones are a later synagogue. They were built about 300 years after the time of Jesus. و در واقع این سنگ‌های سفید در واقع نشان دهنده در واقع این تاریخ حدوداً تقریبی 7 سال بعد از عیسی مسیح است. But the black stones underneath are the foundation of an earlier synagogue which was there at the time of Jesus. و در پایین در جایی که این سنگ‌های سیاه در واقع پی و فونداسیون این کنیسه هستند در واقع اینها دقیقاً به اون دوران قبل از عیسی مسیح در واقع تعلق دارند. And the archaeologists dug into this black layer and they found pieces of broken pottery and they found coins. و در واقع اینجا وقتی که باستانشناس‌ها در حال کاوش بودند در واقع اینجا این سنگ‌های سیاه رو و همچنین تعدادی خمره‌های سنگی و مقداری سکه نیز پیدا کرد. And they
the coins have dates on them. The pottery changes its style with time, so they could use that to work out when this synagogue was built. و در واقع این سکه ها و این خمره ها که اینجا پیدا شدن در واقع متعلق هستند دقیقاً به همون دورانی که در واقع کنیسه ساخته شده. And it must have been built somewhere between the year 20 and the year 30. و در واقع چیزی هولوحش 20 یا 30 میلادی در واقع اینها ساخته شدن. And that's when Jesus was in Capernaum, just before the year 30. و در واقع این دقیقاً تاریخی هست که عیسی مسیح در کفرناهم در واقع حضور داشته. So again, it's not just that there's a reference to a synagogue, but the synagogue was built at exactly the right time. خب در واقع اینجا این منبع، این رفرنس فقط در واقع خود ساختمان کنیسه نیست، بلکه این داره به ما این رو میگه که در واقع این دقیقاً در اون دوره و اون برهه زمانی بوده که عیسی مسیح در اونجا حضور داشت. Okay, let's look at in the letter to the Romans chapter 16 and verse 23. خب بیاید به رومیان مراجعه کنیم. Romans chapter 16, last chapter. and verse And verse 23. خب رومیان باب 16 و آیه 23 رو برای شما میخونم. قایوس میزبان من که میزبان تمام کلیسا هم هست و نیز ارسطوس خزانه‌دار شهر و برادر ما گارتوس به شما سلام میرسانند. Right, so we've got two people, three people, Gaius, Erastus and Quartus. خب در اینجا در واقع ما 3 تا شخص رو داریم به نام‌های قایوس و ارسطوس و گارتوس. And we know this letter, we work out this letter was written from Corinth to the people in Rome. و میدونیم که در واقع این نامه نوشته شده در واقع به رومی‌ها. Now, Erastus doesn't appear very often in the Bible. He's not an important person, but it identifies him as being an important official in the city of Corinth. خب در واقع این در واقع این قایوس در واقع شخصی نیست که به در واقع خیلی ظاهر شده باشه در جاهای دیگه از کتاب مقدس، ولی مطلبی که مهم هستش در واقع ما میدونیم که این آدم خیلی مهمی بوده و در اون زمان زیست میکرده. Anyway, the archaeologists have excavated Corinth and they found this inscription that's on your screen. و در واقع به هر حال باستانشناسا در کاوششون پیدا کردند این لوح و این در واقع این سنگی رو که در واقع اشاره میکنه به اسامی این 3 تن. And it's written about a pavement. There's a square which has had paving stones laid there for people to walk on, and here's the inscription which is about this pavement. و در واقع این در واقع میشه گفت چیزی بوده که در این لوح سنگی در واقع چیزی بوده که در واقع یک محلی که عبور انسان‌ها در واقع عابر پیاده بوده نصب شده و انسان‌ها و مردمان اون زمان این رو می‌دیدن. And it's written in Latin. و به زبان لاتین نوشته شده. And it says Erastus pro aedilitate sui precunium stravit. Don't need to translate that. Let's go through it and then you can translate what it means. و دقیقاً در روی این لوح سنگی کلمه خیلی سخت ارسطوس و بقیه‌اش که الان It's Latin. I don't expect you to know Latin. It says Latin because he has been made aedile, which is an official in the government of the city. And then he said he laid it with his own money. و در واقع اینجا داره این رو به ما میگه این لوح سنگی که این در واقع توسط مقامات رسمی رومی ها و
در واقع ساخته شده و متعلق به اون زمانه. So you can see that there was an important person in the city called Erastus, who in this case has been rich enough to pay for a street to have the stones put on the ground for it. و میبینید که در واقع اسم این آقای، در واقع این کسی که اینجا آورده شده آراستوس، در واقع اینجا وجود داره و این شخص خیلی مهمی بوده که باید این هزینه رو میدادن و این لوح سنگی رو به نامش میتراسیدن. So he's a very minor character in the Bible. He doesn't do very much or doesn't appear very much, but here he is in the letter to the Romans, and there he is in the archaeologist's inscription. خب در واقع این در واقع یک سند تاریخی هستش که باستانشناسا این رو پیدا کردن و دقیقاً اسم این فرد در کتاب مقدس هستش. And we can go back to the Old Testament. That's the only picture we have of a king of Israel. و برگردیم به عهد قدیم و این تنها تصویری هستش که به پادشاه اسرائیل منتسب میشه. Yes, the Jews didn't make pictures of their kings because they weren't supposed to make pictures at all. خب در واقع قوم یهود، فرزندان یهود عادت نداشتند که تصاویر و یا حکاکی هایی رو انجام بدن، چرا که اونها قبلا توسط خدا برحذر شده بود. But what you've got there is an Assyrian picture showing the king of Israel who has been defeated by the Assyrians, and there he is bowing down to the Assyrian king. و در واقع این لوح سنگی توسط سوری هایی که در اون زمان حمله کردند و در واقع پادشاه اسرائیل رو به اسارت گرفتن، شما این رو میبینید که این به احترام اون پادشاهی که در واقع اینجا چون حالت اسیر هستش حالت تعظیم کرده. And there's an inscription next to it which says that the name of the king, a chap called Jehu. و در واقع کتاب مقدس اسم این پادشاه یهود رو به ما گفته. And we get other inscriptions. That's in the British Museum. That's an inscription from the city of Lachish, which talks about the destruction of that city by the Babylonians. و قسمت دیگه از این در واقع این مستندات تاریخی در موزه بریتانیا هستش و شما این رو میبینید که در واقع توصیف و شرح حالی هستش که چگونه بابلی ها در واقع حمله کردن و قسمتی از اون شهری رو که به تصرف خودشون در آوردن تخریب کردن. And the details it mentions are details that are mentioned also in the Bible. و دقیقاً اطلاعاتی که در این لوح سنگی اشاره شده به اونها دقیقاً عین همونها در کتاب مقدس هستش. So let's look at this one. This one I find very interesting indeed. و این در واقع خیلی جالبتر از بقیه مستندات هست. So let's look in Jeremiah chapter 36 and verse 4. خب به ارمیا میریم. Jeremiah chapter 36 or 36 and verse 4. خب به ارمیا میریم باب 36 و آیه 4. پس من باروک پسر نیریا را خواندم و هر آنچه را خداوند گفته بود به او گفتم تا او بنویسد و باروک تمام آنها را بر روی تومار نوشت. So we've got this Baruch, the son of Neriah, who is a professional writer, is a scribe. و در واقع اینجا اشاره میکنه به فردی به اسم باروک که در واقع کسی بوده که تخصص داشته در نوشتن تومار. Now, what happened at the time was if they wrote a document, then it would be folded up and they would tie it up with string and they would put some clay on the knot and then they would have a seal
which they will push into the clay and it would say who had written it. خب در واقع در اون زمان، در اون برهه تاریخی این مرسوم بوده و این عادت به این داشتن که تومار می نوشتن و این تومار در واقع خیلی حالت کاغذ نازکی داشته و وقتی این رو می نوشتن تومارها رو اینها رو می پیچوندن و درون استوانه می گذاشتن و در واقع ارسال می کردن. And well, when the Babylonians came, they set fire to Jerusalem, and a lot of the documents were all burned. و در واقع وقتی که با بین‌النهرینی ها بابلی ها حمله کردن به قسمت در واقع اورشلیم، تمام این تومارها رو در واقع سوزانیدن. It destroyed the papyrus that the document was written on, but the clay seal got baked very hard. و خیلی از اینها در واقع سوختند ولی جالب این هستش که قسمتی از اینها به خواست خدا در واقع سالم موند و از بین نرفت. And this is one of these bits of pottery that was a seal, and you can see writing on it which identifies the person who had written the document. و در واقع شما می‌بینید در اینجا که در واقع این مستند تاریخی، این تکه که پیدا شده در واقع اشاره میکنه به اون فردی که در واقع اون تومار رو مینوشته. And it says Baruch, the son of Neriah the scribe. و چیزی که در واقع باستانشناسا اینجا این رو ترجمه کردند دقیقاً اشاره داره به فردی به اسم باروخ. So it's the same person. This is the person that wrote the book of Jeremiah for the prophet Jeremiah. He wrote some other document which was destroyed by fire, but we've got his seal. و در واقع اینجا در واقع در کتاب در واقع ارمیای نبی در واقع اینجا به ما اسم این فرد رو گفته و اینجا این مستند تاریخی هم دقیقاً در واقع بازتاب کننده این مستند تاریخی بازتاب کننده اون فرد هستش. And you can see that he held the seal between his thumb and his forefinger and pushed it into the clay, and he's left his thumbprint. و شما اینجا آثاری رو می‌بینید که وقتی که اینها این نامه رو می‌نوشتن در واقع وقتی مهرموم می‌کردن می‌بینید که در واقع انگشتشون رو می‌ذاشتن و برای مهرموم کردن فشار می‌دادن. So we've got a very detailed bit of evidence that shows us that Baruch, the son of Neriah, who wrote the book of Jeremiah for Jeremiah, he actually existed, and he's left evidence, even his thumbprint. و شما این اثر تاریخی و این مستند تاریخی رو می‌بینید که بعد از سالهای متمادی سالم مونده و اشاره داره به این که در واقع اشاره‌ای هستش که کتاب ارمیای نبی به پسر باروخ پسر داره. Well, I hardly started with the archaeology, but it would get a bit boring if I spent the rest of the day talking about archaeology. So we'll move on and look at a different kind of evidence. به بقیه مستندات مراجعه می‌کنیم چرا که باید تمام روز در رابطه با این مستندات تاریخی صحبت کنیم و این میتونه خیلی در واقع حوصله بر باشه. Let's look at a different kind of evidence. Want to look at the idea that you can compare one account with another, and you can get you can see that the details match up completely. و ما در واقع مستندات دیگه مراجعه میکنیم و در واقع شما میتونید اینها رو با کلام کتاب مقدس با در واقع جملات کتاب مقدس و اون مستندات در واقع مقایسه کنید. Well, there are huge numbers of examples of this kind of evidence, but I'm going to just look at one.
و اینها مثال‌های خیلی خوبی هستند برای اینکه ما اینها رو به عنوان مستندات تاریخی در نظر بگیریم. فقط به یکی از اونها مراجعه می‌کنیم. So we're going to look at one of the miracles of Jesus where he fed 5,000 people with just a very small amount of food. و به یکی از در واقع معجزات عیسی مسیح مراجعه می‌کنیم که در اون منطقه کوهستانی 5,000 نفر رو در واقع نان داد. So this appears in all four gospels, so we can compare the accounts with one another. و در واقع ما میتونیم این رو با در واقع جایی که کتاب مقدس این رو برای ما توصیف کرده مقایسه کنیم. And it's the detail that we're looking at. و این در واقع اطلاعاتی هست و این جزئیاتی هست که ما در جستجوی اونها هستیم. So let's look in the account in Mark chapter 6. خب به مرقس باب 6 میریم. So in Mark chapter 6 and verse 39, you've got what Jesus tells the disciples to make the people do that are going to be fed. و شما در واقع اینجا جزئیاتی رو می‌بینید که عیسی مسیح در واقع به شاگردها گفت که در واقع مردم دستور داد که مردم بشینن تا اونها رو غذا بده. Mark 6 verse 39, yeah. آنگاه عیسی به شاگردانش فرمود تا مردم را دسته دسته بر سبزه ها بنشانند. Right, now that tells you that the wait, have we got the right verse? Chapter 6 verse 39, it tells us that they had to sit down on the green grass. و در واقع اینجا داره این رو میگه که مردم در واقع دسته دسته بر در واقع چمنهای سبز نشستند. So the interesting thing is that there was grass on the ground. و این چیز جالبی که اینجا وجود داره چمنی هست که بر روی زمین هست. Now the grass doesn't grow for very long in that part of the world. خب در واقع ما این رو میدونیم که در واقع چمن در واقع این گونه به صورت خیلی محدودی دوره کوتاهی در دنیا وجود داشته. So you'll know yourselves that when it comes to the summer, the grass goes brown very quickly and it doesn't go green again for a long time. و شما میدونید که در واقع چمن فقط در یک دوره خیلی کوتاهی سریع رشد میکنه در وقتی که تابستون هوا گرمه و دیگه بعد از اون وجود نداره بیشتر از اون. So it doesn't grow in the winter. It's only in the spring that you get green grass on the ground. و شما فقط در بهار هستش، در فصل بهار هست که شما چمنهای سبز رو میبینید. Now, if we go to another account of the same thing in the Gospel of John, you see something. و اگر شما به در واقع کلام در واقع یوحنا مراجعه کنید چیزهای دیگه‌ای هم در این رابطه می‌بینید. So that's John chapter 6 and it's verse 4. خب به یوحنا باب 6 و آیه 4 میریم. روزهای عید فسح یهودیان نزدیک بود. Right, so it's at the time of the Passover. و در واقع اینجا داره به ما در رابطه با عید در واقع پسح توضیح میده. And the Passover is in the spring, the time of the year when the grass is green. و در واقع این عید وقتی هستش که در واقع در همون زمان چمنها سبز هستند. So the time of the year in John and the fact of the green grass in Mark match together. و در واقع اینجا ما میتونیم این مقایسه رو کنیم، جایی که در واقع در اینجا در اون لحظه عید چمنها سبز بودن. And there are very many of these little tiny details that show
how the accounts are very, very accurate. و شما میبینید که این اطلاعات خیلی کوچیک در واقع چگونه و چطور به ما این رو توضیح میدن که اطلاعات چقدر به درستی و با دقت در واقع ثبت شدن. So, well, I could give another example just looking at the time. We've only got about 5 minutes left, so perhaps I'll just do it very quickly. If you look in verse 5, Jesus asks Philip where you could get bread near that area. و شما اگر مراجعه کنید میبینید که در واقع عیسی مسیح در اون منطقه در واقع مردم رو در واقع غذا داد. So why does Jesus ask Philip? Why doesn't he ask one of the other disciples? و اینجا در واقع عیسی مسیح از یکی از شاگردان احتمالاً فیلیپ این درخواست و این تقاضا رو کرد. Well, in Luke chapter 9 and verse 10, you find out where the miracle happened. و شما اگر به لوقا باب 9 و آیه 10 مراجعه کنید میبینید که این معجزه چگونه رخ داده. پس از مدتی رسولان برگشتند و عیسی را از آنچه انجام داده بود آگاه ساختند. آنگاه عیسی همراه ایشان به دور از چشم مردم به سوی شهر بیت السیدا به راه افتاد. Right, so this is the account of the same miracle. We haven't got time to read all of it, but it's the same account, and it happens not far from a town called Bethsaida. و در واقع اینجا این معجزه بزرگ جایی رخ داده که در واقع در نزدیکی شهر بیت السیدا بوده در واقع. Now, if you go back to the Gospel of John in chapter 1 this time, we can find out where Philip came from. و شما اگر به در واقع کلام خدا در کتاب یوحنا مراجعه کنید شما میبینید که در همزمان این چه اتفاقی افتاد. So, John chapter 1 and verse 44. خب به یوحنا باب 1 و آیه 44 میریم، جایی که این رو داره دقیقاً به ما توضیح میده. فیلیپوس مانند آندریاس و پتروس اهل بیت السیدا بود. Yeah, so Philip came from Bethsaida. The miracle happened near Bethsaida. So Philip is the sort of person to ask, where is there near here where we can get bread? و در واقع اینجا این اطلاعات دقیق رو به ما میده که فیلیپوس در واقع اهل بیت السیدا بوده و در واقع این معجزه در چیزی در حوالی و نزدیکی های شهر بیت السیدا اتفاق افتاد. And the interesting thing is that there are lots and lots of these little tiny details which fit together and show that the accounts are accurate and reliable. و دقیقاً این اطلاعات خیلی کوچیک و در واقع کوتاه هستند که شما اگر اینا همه رو در کنار هم بذارید در واقع یک پازل خیلی صحیحی تشکیل میشه و شما میبینید که کتاب مقدس چقدر به درستی نوشته شده و چقدر قابل اعتماده. Now, think about why we should think the Bible comes from God isn't just an accurate history, but it really has a connection to God. و در واقع ما باید به این فکر کنیم که در واقع این اطلاعات دقیق تاریخی که به ما میده در واقع این رو داره به ما میگه که در واقع کتاب مقدس در طول زمان چقدر به درستی و با صحت نوشته شده. What I've got there on the screen is a chart that shows how long it took for the Bible to be written. و در واقع اینجا شما در تصویر یک خط زمان رو میبینید که در واقع به ما میگه که کتاب مقدس از چه دوره‌ای شروع به نوشتن شده و تا چه دوره‌ای ادامه داشته. So all these bits of the Old Testament are probably written just a little bit before the year
1400. خب در این قسمتی که در تصویر می‌بینید در واقع این چیزی هولوحش حدود 1000 سال قبل از تولد عیسی مسیح این قسمت از کتاب مقدس نوشته شد. Yes, that's 1400 before the birth of Jesus. در واقع دقیقاً بله، این قبل از تولد عیسی مسیح چیزی هولوحش 1000 سال قبل از تولد نوشته شد. And the last books of the Bible are probably written before or around the year 70 after the birth of Jesus. و در واقع این عهد جدید هست که در واقع 70 سال بعد از در واقع از زمان تولد عیسی مسیح کاملا نوشته شد. So the Bible's written over a period of 1,500 years. خب در واقع کتاب مقدس در واقع چیزی هولوحش در واقع 1000 و خورده 70 سال این کتاب نوشته شده. And there are at least 40 different people who wrote books of the Bible. و در واقع چیزی در واقع حدود 40 نویسنده در واقع این کتاب داشته. And they come from different times and they did different things. و در واقع این نویسندگان از قسمت‌های مختلف و با افکار مختلف در طول زمان اینها در واقع اومدن. So Moses was brought up in Egypt, and where he was in the palace, he was a prince who, well, he wasn't going to become king because somebody else would become king, but nevertheless he was very, very important. و در واقع با تورات شروع میشه که زمان حضرت موسی بوده و در زمانی بوده که حضرت موسی زندگی میکرد. So about 500 or 600 years later, you've got Amos who's writing, and he is a farmer. He lives on the land, and he works for a farmer and helps to grow fig trees. و شما در واقع میبینید که یک فردی وجود داره که در واقع کشاورز بوده و در زمین کشاورزی کار میکرده و این قسمت از کتاب رو در واقع نوشته. Malachi at the end of the Old Testament is a priest. و در واقع ملاکیان در واقع کتابی هستش که توسط یک کاهن نوشته شده. And in the New Testament we've got the Gospels. Some of them are written by men who found their life by catching fish. و قسمتی از در واقع کتاب مقدس توسط کسی نوشته شده که در واقع ماهیگیر بوده و در واقع به شغل ماهیگیری مشغول بوده. We've also got the writings of Paul, who was a scholar. He was a man who was learning the Jewish law as a lawyer or as a scholar. و در واقع شما اینجا پولس میبینید که در واقع کسی بوده که قوانین و شریعت یهود رو میدونسته و در واقع مثل یک نماینده قانونی بوده. So the 40 people weren't just 40 very similar people over a long period of time. They're very different kinds of people. They spoke different languages. They lived at completely different times. و شما در طول تاریخ کتاب مقدس با 40 نویسنده روبرو هستید که در طی این 1500 سال با شغلها و دوره‌های مختلف تاریخی اومدند، ولی همه یک پیام رو به ما میرسونند. But in spite of that, the Bible agrees throughout. It has one message. Everything it says is the same. It never contradicts itself. ولی برخلاف اون چیزی که هستش که این کتاب مقدس در طول این 1500 سال در واقع نوشته شده، در واقع یک پیام رو به ما میرسونه و هیچ جای کتاب با بقیه کتاب‌های دیگه در واقع هیچ گونه تداخلی نداره و همه قرینه هم هست. So there's one mind behind it, and it's a mind that lives a lot longer than a human being and can put his ideas to human beings from all over the place at all sorts of different times.
و در واقع این نتیجه رو میگیریم که در واقع این پیام از یک ذهن فرستاده شده، ولی به تعداد افرادهای مختلفی در واقع این پیام داده شده و اونها با صحت و درستی این پیام رو منتقل کردن. Well, I'm out of time really. What I have here is something that reminds us that the Bible makes predictions of the future. و اینجا در واقع جایی هستش که کتاب مقدس پیش بینی کرده در آینده. So the Bible predicted that the temple would be destroyed, but it also predicts that Jerusalem would be all Jews be sent away when it was attacked by the Romans. و در واقع کتاب مقدس این پیش بینی رو کرده بوده خیلی سالها قبل که در واقع اورشلیم توسط رومی ها تسخیر میشه و معبد از بین میره. And it also predicted that Jews would, after a long time, would come and live there again. و این پیش بینی و این پیشگویی رو کرده که بعد از گذشت زمانهای زیادی دوباره اونها به سرزمین اصلی خودشون باز برمیگردن. And these ruins at the bottom here are of the destruction that the Romans made. They destroyed the temple, the stones were thrown down, and there they are at the bottom of the mountain that has the temple, did have the temple built on top of it. و شما این رو میبینید که این قسمت هایی که تخریب شده و در واقع در این ته ریخته شدن، اینها در واقع بازمانده اون اثر حمله و تخریبی بوده که به دست رومی ها، امپراتوری روم اتفاق افتاده. There's some more of the same stones. و این در واقع این تصویر هم در ادامه اون تصویر قبلی هست. So one last thing that's very, very important, and that's that when you read the Bible, there's something that almost everybody notices. و در واقع یک چیز خیلی مهمی هست در رابطه با کتاب مقدس که ما باید در واقع به همه اون رو گوشزد کنیم. And that's that the Bible is full of stories. و اینکه کتاب مقدس پر از داستان هاست. So when Jesus says something, you don't just know what he says, you know what was happening at the time, you know what questions people asked him, you know where he was and what's happening. و در واقع اینکه عیسی مسیح در واقع چه چیزی رو بیان می‌کرده و مردم اون زمان چه سوالی رو می‌پرسیدن، همه اینها در واقع اینها همه هست. So I don't need any tafsir to tell me what the Bible is about. و من نیاز به هیچ گونه تفسیری ندارم که بخواد به من بگه که کتاب مقدس چه چیزی رو میگه. Yeah, there's no need for hadith. The Bible has everything in it already. و هیچ نیازی به چیزی به اسم حدیث ما نداریم، چرا که کتاب مقدس همه چیز رو خودش مستقیما نقل میکنه. Yeah, all I need to understand what's going on is the Bible itself. و تمام چیزی رو که ما میخوایم بدونیم که چه چیزهایی گذشته و چه چیزهایی پیش در واقع خواهد اومد، همه اینها رو در واقع کتاب مقدس، کلام کتاب مقدس به ما اینها همه رو میگه. So let's summarize what we've seen. We've seen the Bible claims that it is a message from God written by people who actually saw the events that they describe. خب در واقع بیاد جلسه امروز رو خلاصه شده به شما بگم. و خلاصه اول اینه که در واقع کتاب مقدس پیامی دقیقاً به همون صراحت از سمت خدا هستش. And we have evidence that shows that those claims are in fact correct. و ما مستندات بسیار زیادی رو داریم که به ما نشون میده تمام این ادعاها همگی از صحت و درستی برخوردارن. But the point is that we have a book that comes from God and that allows us to understand what God has said and done without us needing anything else to help us. و در واقع این کتابی هست که از سمت خدا فرستاده شده و همه چیزها دقیقاً به درستی و
با صحت کامل برای ما آورده شده و نقش شده و نیاز به کس دیگه ای رو ما نداریم که بخواد کتاب مقدس رو به ما بفهمونه. Well, thank you everybody for listening. و خیلی ممنون که گوش دادید.